حکایت اول. یا خر می‌میرد یا تیمور. روزی ملا با همان لبخند همیشگی و کلاه نمدی کج در کوچه های شهر پرسه میزد که ناگهان غلامان تیمور دنبالش آمدند و گفتند: ملا عجله کن، زود بیا، تیمور تو رو کار داره. ملا که تا اسم تیمور می آمد حالش خراب می شد، با خود گفت: این بار دیگه کارم ساخت است، لابد یه نقشه عجیب و غریب داره. اما وقتی رسید دید تیمور با یه خر قشنگ و براق نشسته و با نیش باز بهش میگه: ملا تو که کلت کار میکنه، یه قیمت برای این خر بگو. ملا فوراً گفت: قبله عالم به سلامت باشد، این خری ساده نیست، از اوناییه که عقلش انداز آدمه. اگه دست من باشه کاری میکنم که بیاد دربار مثل خودمون فارسی حرف بزنه. تیمور با چشمانی متعجب گفت: باشه، قبول. ملا گفت: فقط 2 شرط دارم. تیمور گفت: شرایطت را بگو. ملا گفت: باید به من 5 سال مهلت بدهی و هر روز هم 1 سکه بدهی. تیمور شرط را قبول کرد و ملا سر تا پا خندون شد، دهانه خر را گرفت و به خانه برگشت. زنش تا چشمش به خر افتاد با ناراحتی گفت: ملا این چیست دیگر، باز چی خریدی؟ ملا گفت: ای زن، حرف نزن، این پولها را بگیر خرج کن، بعد ببینیم چه بلایی نازل می شود. سپس ملا زنش را در جریان گذاشت. زن گفت: مگر عقلتو از دست دادی؟ مگر سرت یخ بسته؟ حالا چی کار کنیم؟ ملا گفت: زن، تو فقط این سکه ها را بگیر خرج کن، تا مدت ها پول داریم. فقط دعا کن که در این 5 سال یا خر بمیرد یا تیمور. حکایت دوم. پسر ملا. روزی تیمور دلش هوای تفریح کرد و گفت: پسر ملا را بیارید ببینیم این هم مثل پدرشه یا نه. پسر ملا رو آوردن. تیمور دید بچه عینهو پدرشه، یه کله بزرگ، یه چشمای ریز و یه لبخند شیطون. دلش ضعف رفت و گفت: بیا بچه، این یه سکه طلا برای تو. اما بچه یه نگاه به سکه کرد، بعد دستشو پس کشید و گفت: نمیخوام. تیمور که داشت شاخ در می آورد گفت: ای بچه، چرا نمیگیری؟ بچه با خونسردی گفت: مادرم گفته از عموهای کوچه پول نگیرم. تیمور گفت: زنده باشی، ولی ما از عموهای کوچه که مادرت گفته نیستیم، من پادشاه هستم. بچه گفت: آره میدونم، ولی مادرم باور نمیکنه که پادشاه فقط 1 سکه بده، بلکه پادشاه بسیار میبخشد.